میترا خانم خیلی سپاسگزار واقعا از زحماتی که شما و دوستانتون برای این گرد همایی دوستان میکنید. واقعا سپاسگزارم. من خودم وقتی که جناب اطمینان صحبت میکردن اشکم در اومد از عشق و علاقه ایشون به ایران و اون واقعا این گوهرا رو آدم دلش میسوزه که همه ما از بیشتر شما، مثلا شماها، آقای صباحی و خیلی دوستان دیگه که به جایی که در کشور باشن بیرون ایرانن، داستان زندگیتون اینقدر زیباست که من مجدد گریه کردم به دوستان کسایی که واقعا عاشق پیشه هستن یه جوری ضربه میخورن. اینه که it's حماسه ایرانیه ولی باید ادامه داد دیگه و امیدوارم من که واقعا امشب میگم خود من و دوستم که اینجا هستن الهی خانم ایشون هم همطور گریه میکردن بدون رو درواسی از عشق شما، جدی میگم و سپاسگزاری میخواستم بکنم و مخصوصا این که باز چیز کنم این ترانسفر آف تکنولوژی رو میشه انجام داد که جوانهای ما بدونن کسایی که اومدن این ور آب حواسشون به اونا هست. بله. و همین حرفش. و من باید بگم که این 40 سال سن سنگون 40 سال از زندگی زناشویی من و فریدون بوده و زحماتی که فریدون کشید، تداومی که فریدون با سختی‌ها داشت، یه شاهکاره و من مطمئنم اون دوست عزیز فرهیخته‌ای که گفت وقتی اینو گوش میکرده اشک توی چشماش بوده، اینو از ته دل گفتن. برای اینکه ما مثل فریدون حتما زیاد داریم ولی من فقط به نمونه‌ای که کنار دستم نشسته اشاره میکنم که اون وقتی که در فرانسه بودیم، وقتی که بچه کوچک داشتیم، من آمدم ایران که فریدون با 2 بچه کوچولو فکرش، ذهنش بیشتر مصرف بشه برای تز دکتراش در سرچشمه. سال آخر. بله سال آخر. و از همون زمان این سرچشمه اومد تو زندگی ما، سنگون اومد تو زندگی ما که الان نوه کوچیک من راجع به سنگون، پسر 8 ساله پسرم راجع به سنگون میدونه. روزی که من رفتم سنگون با فریدون اصلا زیباترین روز زندگیم بود. همین که از یه چیز کوچیک شروع شد به یک چیز عظیم که اصلا عظمتش رو فقط باید برید و ببینید. به این تبدیل شد. یه موردی دیگه که میخوام بگم، اگر یه زنی بگه که به شوهرم افتخار میکنم، خیلی جمله قشنگیه. من به فریدون نه تنها به عنوان همسرم ولی به عنوان یک آدم آنست، سختکار و وطن دوست و ایران دوست افتخار میکنم که چقدر به این خاک و چقدر به این آب شرافت اخلاقی داره، علاقه داره.
خیلی ممنون از طرف همه دوستان، تشکر میکنم ازتون. چه روزگاری داشتید. چه روزگاری داشت. آره من سوال اول خودم با اجازه میکنم. شما فرمودید که معادن مس یا روزمینی یا زیر زمینی و زنگار روی زمینی بودش. درست. البته خب در نهایت نشون دادین که با اینکه روی زمین بود اون تونل و اون غار و اون معدن روی زمین بود، ولی باز باید داخلش میرفتن. این اگه روی زمین بود چرا باید اینقدر میدونی چیزی که روی زمانه انگار که آدم میگه عیانه بهش توجه نشه که منظور که چرا بهش توجه نشده. بله مثل برای اینکه این الان که شما فرمودین از ترکیه شروع شده اومده، از زاگرس ما رفته سیستان بلوچستان رفته پاکستان رفته هند و تا نپال هم مثل این که رفته جاهای مختلف. البته من نمیدونم این تجمعش به چه صورته و احیانا اکتشاف که نه ولی بهره برداریش به صرفه هست یا نه. اینو من میخواستم بدونم و مقایسهش باز مثل سرچشمه درون زمین بوده. بازم سوال هست که یه جواب دانی شما یادداشت میکنید و بله مقایسهش که بخوایم بکنیم به چه صورته. و من چیزایی که راجع به مس میدونم مثلا مس به 3 صورت هست، یا اکسیده یا همونطور که شما فرمودین سولفور هست و یا به صورت مس آزاده. و فرمودین که یوگسلاوی اومده بود، از یوگسلاوی یه عده خیلی زیادی اومدن و این اکتشاف رو انجام. اگه لطفاً در این ارتباط هم یه توضیح کوچیک بدین. اطاعت می‌شم. عرض کنم که از سال اولتون شروع کنم که فرمودین که برمیگردیم به سنگون که اون آثاری که می‌بینین که حفره‌هایی که نشون دادیم که کارهای قدیمی بوده، اینا همه توی قسمت اسکارن بوده. به همین دلیل از بیش از 1000 سال پیش دسترسی داشتن به اصطلاح به احتمال زیاد شاید مثل نیتیو اول، چون معمولا تو خیلی از معادن مثل نیتیو یکی از اولین چیزهایی که بشر بهش توجه کرده و با تکنولوژیشون میخونه. ولی بعدش هم دیگه نخواستم راستش وارد اون بخش هیستوری تکنولوژی مثل از چند هزار سال قبل از میلاد بشم. در اون زمان اون حفره ها مربوط به استخراج از همون اسکارن بوده که بیشتر به اصطلاح به چشم میخورده در سطح زمین. در ارتباط با خود معدن سنگونم باید عرض کنم بله، همونجور که تو عکس‌ها نشون دادم همه چیز در سطح زمین بوده، یعنی اصلاً احتیاج به تونل، هرچند بعداً در موقع کارهای اکتشافی به یه سری از نظر تکنولوژی احتیاج به یه سری تونل هم دارن، ولی اصل قضیه اینه که با گریدر و با اینجور چیزا میافتن به جون سنگا و اینا، یعنی اول منفجرش میکنن با مواد منفجر کننده و بعد که خورد و خاکشیر شد اینو با گریدر و با چیزای بیلای مکانیکی سوار کامیون میکنن میبرن. این در مورد سرچشمه هم همینطوره. سرچشمه هم رو بازه و همیشه در سطح بوده، منتها در حدود شاید میشه گفت 60 خورده سال پیش البته افراد مختلفی رو اسم بردن، ولی یکی از اشخاصی که اسمش مطرح میشه مهندس انتظامه که فکر میکنم وزیر دوره زمان مصدق هم بود، وزیر معادن بوده که ایشون سرچشمه رو برای اول بار چیز کرد. علتش هم اینه که در خود سرچشمه هم همین جویبارهایی که رنگ سبز داره اینا، اصلا لغت سرچشمه چون یه چشمه‌ای وجود داره، این دلیل اسمش گذاشتن سرچشمه. و این موقع که این آب در سطح به اصطلاح معدن حرکت میکرده، حالا هنوز معدن نشده، مثلا این اکسیدیشن وجود میمده با سولفور و اینا تبدیل میشده به مالاکیت که رنگ سبز و آبی داره به اصطلاح. این مال به اصطلاح این قسمت. نمیدونم تونستم سوال اولتون جواب بدم یا باز چیزی دیگه هست که با توضیح بدم؟ جواب دادم.
بعد میریم سر به اصطلاح این کمربند کوزایی آلپ و مسائل به اصطلاح معادنی که پراکنده هست روی اینا. ببینید این یه چیز ثابت شده است که در این امتداد یه سری فعالیت‌های کوزایی که همون به اصطلاح سابدکشن و اینجور چیزایی که اتفاق افتاده باعث ماگمازایی شده از در عمق و این ماگما یا مواد مذاب اومدن بالا و با عکس العملایی که هم در درون خودشون اتفاق افتاده به خاطر ولاتایلایی که بوده و هم با سنگ‌های اطرافشون تبدیل شده به اصطلاح معادن، حالا بعضیاش مثل پورفیری شده، بعضیاش اسکارن شده، بعضیاش انواع دیگه به اصطلاح کانسارهای مس شده که ما دیگه امشب نخواستیم خیلی شروعش بکنیم راجع به انواع دیگه به اصطلاح مس هم چیز بکنیم. ولی چیزی که مهم هست که اول اسلاید من خدمتتون عرض کردم اینه که 60 خورده درصد از کل مس دنیا از معادن مس پورفیری استخراج میشه، چون هم فراوونه و هم استخراجش خیلی ارزون تمام میشه، به خاطر اینکه اکثرا تقریبا 90 خورده درصد از معادن مس پورفیری دنیا روباز هستن. چند تا تعداد معدودشون هستن، بعضی هاشون هم مثل همین چوکوکاماتا که روباز بوده تا حال، الان 1-2 ساله یا 2-3 ساله دیدن که اون قسمت روباز هرچی بوده استخراج کردن، شروع کردن به پروژه کار کردن به عنوان تونل زیرزمینی. میخوان از طریق تونل به صورت معادن زیرزمینی بقیه‌اش رو استخراج کنن، چون میدونن که اون زیر باز هست. نمیدونم جوابتون دادم یا بازم بعد چیزی دیگه منطقی. ببینید شما مسئله یوگسلاوی این که من اشاره کردم که بعد از ببینید 1345 سلکشن تراست گزارش خودشو به برادران رضایی میده، میگه که این معدن در سطح جهانیه، سرچشمه رو میگه. و بعد سازمان زمین‌شناسی از بعد از 1345 موقعی که مسجل میشه که معدن سرچشمه یه معدن در سطح جهانی، میگه داد بیداد پس حتما در اطرافش بازم باید معدن دیگه باشه. ولی امکانات به اصطلاح سازمان زمین‌شناسی در اون حد در اون موقع نبود که بخواد در یه همچین و سطح وسیعی کار اکتشافی بکنه. و همین دلیل ما برمیگردیم به سال 1345 به بعد، یعنی اونی که من صحبت میکنم، من 1347 وارد سازمان زمین‌شناسی شدم، شروع همین پروژه بود با با پروژه با یوگسلاوای اون زمان. حالا من از نظر تاریخی شما منو تصحیح بکنید، حالا اون موقع تیتو سر کار بود دیگه، درسته؟ و جزء به اصطلاح ارباب جمعی روسیه شوروی حساب میشد. ولی سیاست دولت ایران طوری بود که مثلا ذوب‌آهن و کارهای زمین‌شناسی و همه چیزش کارخانه ذوب‌آهن رو داده بودن به روسا، که خود همین مسئله باعث خیلی اعتراض و یه خود چشم تنگی غرب شده بود که با روسا شاه رفته قرارداد بسته با روسا که این کارو بکنن، که من البته اونجا کار کردم توی ذوب‌آهن در همون بلافاصله که دانشکده 1345 اومدم بیرون، قبل از سربازی اونجا من کار میکردم، با روسا کار میکردم. ولی موقعی که مسئله مس پیش اومده اینا، یه سیاستی قبل از انقلاب بود که دل همه رو به دست بیارن. با یوگسلاوا هم خیلی قوی بودن تو کارهای معدنی و واقعا یک گزارشاشون من از اول تا آخر چند بار خوندم، شاکاره از نظر زمین شناسی و کارهای اکتشافی که کردن. خیلی هم کارهای خوب کردن. چند تا معدن مثل پورفیری دیگه هم پیدا کردن، مثل میدوک و مثل دررضا و چند تای دیگه، ولی هیچ کدوم به عظمت سرچشمه هیچ وقت نرسیدن. ولی میدوک الان و دررضا داره استخراج میشه. نمیدونم پاسختون دادم تو این زمینه یا نه. صداتون نمیشنم. بله. اگر فکر میکنید جواب دادم در خدمت هستم. اگه کسای دیگه. بله. دکتر سرمست بفرمایید.
بله، اول از سلام عرض می کنم آقای دکتر اطمینان، خیلی ممنون از این اطلاعات بسیار خوبی که دادین. گزارش down to earth یعنی همین که شما دادید. و من قبل از اینکه سوالم بکنم میخواستم بگم که چقدر خوب بود که شما موقعی که گفتین یافتم تو لباس کار بودین، برای که ارشمیدس اینطوری نبود و طوفان بود. خیلی خیلی عالی بود و ضمناً باید به شما تبریک گفت. شما گفتید 7000 ساعت تو لابراتوار و میکروسکوپ. مینیمم. من اینا رو از روی تعداد روزایی که رفتم لابراتوار بین 5 سال و میانگینش و اینا رو که حساب کردم، خیلی ساعتهای طولانی هم کار میکردن، با این عدد رسیدم، ولی مطمئنم از این بیشتر بود. سوالی که خدمتون دارم این هست که ما یک رئیس دانشگاه داشتیم، دانشگاه آریامر، آقای دکتر زرخامی، ایشون شدن رئیس مس. بله خوب میشناسمشون. ولی ایشون یه گزارشی دادن به ما، یه صحبتی کردن، ولی خیلی در سطح مدیریت کل بود و این حرفا. من دلم بخواست که شما که به اصطلاح اینساید اوت میدونید بگید که چطور شد که شیلیایی ها رو دعوت کردن، اونا چه کانتریبیوشنی کردن به صنعت مس ایران، اونا چه چیزی داشتن و به ما چه کمکی کردن که آیا قابل خوب بود، مفید بود یا اینکه نه؟ بفرمایید. در حقیقت بعد از میدونید که شرکت آمریکایی آناکوندا در شیلی کارای مسو انجام میداد، استخراج مسو بعد از کودتایی که شد و آمریکا. میشنوین صدای منو جناب سرمست؟ میشنوین صدای منو؟ الان خوبه، بفرمایید. الان خوبه. داشتم عرض میکردم کارهایی که انجام میشد در شیلی به توسط شرکت آمریکایی آناکوندا در اونجا، خیلی شرکت بزرگی بود اینا. و بعد از کودتایی که در شیلی اتفاق افتاد و آمریکایی‌ها مجبور به ترک اونجا شدن، باز شاه برای اینکه به اصطلاح چیز باشه، هم دل آمریکایی‌ها به دست بیاد و هم اینکه کار شرکت مس جلو بره، از تمام اون پرسنل که توی شیلی بودن همه رو استخدام کرد، یعنی باشون قرارداد بست و تا روز انقلاب همه اونجا بودن و کار به اصطلاح اکتشاف اولیه مفصل تا فیزیبیلیتی ریپورت و سلکشن تراست انگلیسی انجام داد، ولی کار استخراج تا رسیدن به کارخونه ولی منجر خورد به انقلاب که دیگه به اصطلاح کارخونه ذوب مورد استفاده قرار نگرفت، همه نیمه کاره موند و بعدش دیگه خود به اصطلاح شرکت مس، البته از شرکت‌های مختلف خارجی دعوت کردن و کمک کردن و راه افتاده اینا که کار میکنن. دلیلش این بود که اینا از شیلی اومدن به چیز. منم اونجا بودم، یعنی تمام مدت که من میرفتم برای نمونه برداری در سالهای 1352 و 354 آمریکایی‌ها اونجا بودن. خیلی متشکرم، مرسی. خواهرتون خیلی ممنون، سال بسیار خوبی بود. دکتر صباحی بفرمایید. سلام عرض میکنم آقای دکتر، بسیار استفاده کردم. سرگذشت شما تا حدی با سرگذشت من تشابه داره. حتی من شیمیستم، تقریبا همون سالهایی که شما دکترا گرفتیم من دکترا گرفتم، ولی من برگشتم رفتم دانشگاه کرمان. چه سالی؟ من دانشگاه کرمان بودم. بله، اتفاقا بخوام الان توی مقدمه گفتن. بعد من سال 58 بعد از انقلاب آمدم و تا سال 63 کرمان بودم که اون اساتید هر کاری هم میکنم اسامیشون قیافشون جلو چشممه که زمین‌شناسای خوبی که دانشگاه کرمان آورد بخش زمین‌شناسی
حالا ما از سازمان زمین شناسی مأمور خدمت در حقیقت شدیم به پیشنهاد خودمون میخواستیم اونجا یه دانشکده به اسم دانشکده علوم و فنون زمین تأسیس کنیم که متاسفانه خورد به انقلاب فرهنگی و کارمون این شد که توصیه میکردن برگردیم به دوره اختراع چرخ. جدی بهتون میگم توی جلساتی که تشکیل میشد از این صحبت ها میشد که دیگه به مذاق من جور در نمیاد. ولی خب به هر حال من 5 سال در بیابان‌ها گشتم ولی دنبال گیاهان دارویی مثل کارتون شده شما. منم همونجوری سوار خری شدم و رفتم با چیز دنبال گیاهان. خیلی هم کار کردیم، موفقم شدیم. چند تا مقاله یکی در آمریکا ارائه دادیم، یکی در کره ارائه دادیم، ولی خوردیم به مشکل صنعتی تولید دارو. یعنی اون هدفی که ما داشتیم و من غافل ازش بودم اینکه چقدر کشور از نظر صنعتی، زیرساخت صنعتی فقیره و تواناییشو نداره و بگذاریم. سوالایی که از شما داشتم، من با مثل سرچشمه بارها چون انقلاب شده بود و آناکوندا اونجا بود و غیره برای مشکل گشایی و همینجور که خانم میترا خانم سوال کردن یوگسلاوا رو آورده بودن برای اینکه مثل سرچشمه رو دوباره راه اندازی کردن و که لکلکی بکنه ولی مسئله عمده‌اش مسئله تخلیص و جدا کردن طلا بود که با سیانور این کار رو میکردن و یک دریاچه‌هایی از فاضلاب کارخونه تولید کرد گذاشته بودن که در فضای باز بود و به مرور زمان این در اثر سرازیر شدن به مزارع پسته رفسنجان یواش یواش مزارع پسته رو خوش کردن انداخته. خلاصه مشکل محیط زیستی بسیار عمده‌ای بود. ولی سوال من از شما در همین زمینه عوارض محیط زیستی معادن روبازه، یعنی وقتی معادن روباز رو به اون صورت انجام میدن. این یه سوالم. سوال دوم، اگه درست متوجه شده باشم شما گفتین اگر من برداشتم درست باشه که تفاوت معادن شیلی با معادن ایران ها سرچشمه یا آذربایجان این هست که معادن شیلی هنوز به خاطر فعالیت‌های زیر سطح هنوز زنده است، یعنی هنوز تامین میشه با مواد اولیه، در صورتی که در قسمت آذربایجان یا مثل سرچشمه این اتفاق یا با اون سرعت اتفاق نمیفته یا نمیفته. درست متوجه؟ چه چیزیش به سرعت اتفاق نمیفته؟ ببخشید. این حرکت مگما زیر زمین و بله سطح، یعنی معدن زنده است به اصطلاح، اگه من درست استفاده کرده باشم. اگه اجازه بدیم من سوال اولتون رو جواب میدم بعدم خدمتون سوال دوم. در مورد سوال اول، بله اون چی که مسلمه یکی از بزرگترین مسائلی که توی کلی معادن و به ویژه معادن مثل پورفیری وجود داره مسئله باطل است، یعنی اون چیزی که صد باطله و این چیزایی که درست میکنن و به اصطلاح موادی شیمیایی که وارد این صدها میشه به محیط اطراف خیلی ضرر میزنه. در این زمینه تخصص من نیست ولی میدونم که مقدار زیادی پروژه های تحقیقاتی توسط جوانان تو ایران انجام شده. حتی یکی از اونها قرار بود که بیاد استرالیا برای ادامه دکتراشو با من در تماس بود. برای من تز فوق لیسانس نوشته بود. خیلی چیز فوق العاده جالبی بود. اما اینو که نمیشه کتمان کرد که شما هر کاری که بکنین، یعنی از هر سیستمی که استفاده بکنین، امکان نداره که آسیب نزنه به محیط زیست از هر نظر، یعنی به گیاها، به جانورها، به خود انسان. مواد آلندگی فراوونه. و باز من برای که خودم آماده بکنم برای امروز گفتم که خودم میدونستم یه همچین سوالی مطرح میشه، خود بیشتر تحقیق کردم که ببینم واقعا در سنگون چه میگذره از این نظر اینا. البته من همون سال 1396 یعنی
2017 که رفتیم سونگون، از یکی از مدیران معدن که مسئول این کار بود سوال کردیم، گفتیم چه کار میکنیم برای محیط زیست؟ گفتن که اینجا جزء مناطق مورد توجه یونسکو، یعنی جزء چیزشون گذاشتن، جزء کلاسیفیکیشنشون گذاشتن و ما اگر شرایطی رو که اونا میخوان انجام ندیم یه جوری جلوی کار ما رو میگیرن، چون منطقه ارسبران یه منطقه شوخی برداری نیست، واقعا دقیقاً یک بهشته از نظر محیط زیستی، چه جنگلایی که هست، چه مثل جانورها و گیاها، همه اینا. جوابی بود که ایشون داد. ملوث من حتی تا خود دیشب نگاه میکردم که ببینم آماده بشم که اگه همچی سوالی شد ببینم آخرین کار چی هست روی این. باز 2 مرتبه چند تا چیز بود که اگه خواستین میتونم بعداً براتون لینکشو بفرستم، ادعای میکردن که بله ما مثلا فلان کار کردیم. من الان نمیتونم تو جزئیاتش برم، تخصصم هم نیست اینا، که جلوی این کار رو میگیریم که نذاریم به اصطلاح به محیط زیست آسیب برسه. ولی خیلی بعیده که واقعا راههای همچین اساسی وجود داشته باشه که آسیب نزنه، مخصوصا که در سونگون 2 سال پیش قراردادی امضا کردن برای ذوب مس که دیگه خطرناکترینش از اونجا شروع میشه. حالا استخراج و مواد باطله یه ور قضیه، ولی از موقع که مسئله ذوب مس، کارخونه ذوب مس راه بیفته، اونم دیگه خیلی نور علی نوره. اینه که این اگر اجازه بدین اینو من بسنده میکنم به سوال اولتون. در مورد سوال دومتون میشه یادآوری بفرمایید؟ خودم هم یادم نه شیلی معدن شیلی. شیلی بود. ببینید اگه برگردیم به اون چیزی که من نشون دادم، این از نظر زمین شناسیه. مسلما همه جای پوسته زمین همیشه فعاله. ما میبینیم زلزله خودش همین نشونه فعالیتیه که در زیرم ماگما در حال حرکت هست. بنابراین شیلی هم منحصر به فرد نیست. منتها من از اون دیدگاهی که اینو پرزنت کردم مفهومش این بود که در موقعی که یعنی در حدود اولیگوسن مایوسن که به اصطلاح این معدن سنش تعیین شده که تشکیل شده، در اون زمان که دیگه آخرین فازی بوده که دیگه همه ماگما منجمد شده، مثل پورفیری تشکیل شده، در طی چند میلیون قبل سالش که اون ماگما اومده در امتداد این گسل‌ها تا بعد که منجمد شده و مثل پورفیری تشکیل شده، چند تا فاز ماگمایی ما داشتیم. دلیلش این بود که این گسل‌ها هی مرتب فعال می‌شدن. ما در سونگون یا در سرچشمه هم فعالیت گسل رو می‌بینیم، ولی به اون عظمت نیست و موقعی که تعیین سن میشه مشخص میشه که مثلا در چوکاماتا در طی چند میلیون سال این گسل‌ها همینجوری در حال فعالیت بودن، ماگما هم تزریق می‌شد. بسیار خوب دکتر جان. در مورد محیط زیست اتفاقا یه تجربه‌ای که من با دانشجوهای سابقم در ارتباط هستم که البته الان خودشون رده بالا هستن، جوانان خیلی بیشتر به مسائل محیط زیست الان تو ایران توجه میکنن. یکی از جالبترین پروژه هایی که من دیدم در کوه هراز کرمان، یکی از زیباترین مناطق واقعا کوهستانی ایرانه، مزارع گل رز ارگانیک. مصاره چیزو عطر میگرفتن از گل رز میفرستن. حالا به هر حال این مزارع ارگانیک گل رز که هست، برای برداشت عصاره‌اش و فروشش به شرکت بزرگ لوازم آرایش آلمانی هست و اینها با ستلایت تمام مزارع رو کنترل میکنن
که اینها از مواد شیمیایی برای کود و اینا استفاده نکنن. یعنی از نظر کنترل این امکان هست. اشاره کردیم برای یونسکو و معدن سونگون، این است که باید کمک کرد به اگر میشه به جوانانی که هستن که بذارن فشار بین المللی رو روی همین سازمان های ایران. اینو جواب میده، یعنی این اون فشار بین المللی و یونسکو و غیره جواب میده و جوانا اونجایی که شما ارتباط دارین در ارتباط با زمین شناسی خیلی مهمه که کمک بشه بهشون در این زمینه، یا آگاهی بهشون داده بشه که این محیط بسیار زیبای طبیعی رو وقتی صنعت بره اونجا، دیگه ما در قرن گذشته تمام دنیا دیدیم، در آمریکا دیدیم، در اروپا دیدیم، یه زمینه‌ای که من خیلی علاقه دارم و کار میکنم روش. به هر حال یه سوال شیمیایی دیگه هم دارم دکتر جان. چطور فکر کنم خانم مهندس زعیمی باید جواب شما رو، ایشون مهندس شیمی هست. سولفاید میشه و سولفورش از کجا میاد؟ چرا سولفورش رو در این پروسه زیر زمین اون ماگما که اتفاق میفته، بخشی از ماگماست، اون بخشی از کانستیتوئنت ماگماست. سپاسگزارم. من از شما ممنونم که تشریف آوردید. مرسی. ولی من میخواستم یه پیشنهادی بکنم میترا خانم، که چند روز پیش با فامیلای خودم که از دانشگاه شریف فارغ التحصیل شدن صحبت میکردم، میگفتش که اگر شما میخوای کمک کنی، الان 20 تا 30 هزار تا فارغ التحصیل در ایران هست و اینا به علت، خیلی اینا به علت نبودن کار و دارن عاشق اینن برن اون ور آب، بیان این طرفه، بیان به کشورهای. و میگفت بچه برادر من بود، میگفت اما اگه میخوای کاری بکنی، شما با مایی $300 میتونی یکی این جوانایی که عاشقن و شاید مثل آقای اطمینان واقعا آمادگی دارن، اینا آدم اسپانسر کنه اینا رو، که اینا برن کاری رو که مثلا شما کردید، یه جوونی در ایران بتونه ادامه بده با راهنمایی مثلا شما یا آقای صباحی و امثالهم. من میخواستم پیشنهاد کنم، اگر نمیدونم حالا دوستان چه فکر میکنن، با اینکه این امریکا و متاسفانه کشورهای اروپایی فقط دنبال منافع خودشونن، ولی فکر میکنم اولا انسان میتونه خودش شخصا، مثل این جوونی که الان شما فرمودید جناب اطمینان، اگر شما قراره تحقیقات خودتون اگر اونجا بودید ایشون ادامه میداد، من شخصا حاضرم در اون حد $300 به عنوان مثال، که حقوق خوبیه امروز در ایران، آدم اسپانسر کنه این بچه ها رو که این شعله عشق و تحقیق رو توی ایران زنده نگه داره. و این بچه ها خیلی هاشون واقعا نمیخوان مهاجرت کنن، ولی به علت نبودن موقعیت شغلی همه در واقع دارن خودشون به این درون در میزنن. میخواستم اینو فقط به مشورت بگذارم و بگم من مطمئنم میترا خانم خیلی از دوستان توی گروه ما هر کدوم یا کی رو میشناسن در خانواده خودشون یا دوستان خودشون، یا از طریق شما آدم اسپانسر بشه که مثلا اگر آقای اطمینان کسی رو میشناسن بگن خیلی خوب شما مثلا ترتیبش رو بدید که آدم این پول رو یه جوری بفرسته، که یا اولا که ما باید سعی کنیم از طریق این اداره اوپک این اجازه رو بگیریم، ولی متاسفانه نه اینا میدن نه اونور. اینه که شاید باید یه جوری خود آدم ترتیبش رو بده. من واقعا من فکر کنم وظیفه ماست. حتی همین میخواستم اینو پیشنهاد بدم، ببینم نظرتون چیه. بسیار پیشنهاد بزرگوارانه و انسان دوستانه ای هست و مخصوصا برای ایران عزیز خیلی فکر روشنی است. اجازه بدین روش فکر کنیم ببینیم، چون تو هر کاری کامپلکسیتی های مخصوص خودش رو داره. این روزا میدونید ارسال پول رو نمیدونم هم از این سمت هم از اون سمت. بله. روش فکر کرد. اگر لطف کنید ایمیلتون رو از طریق خانم زعیمی برای من بفرستین که با هم در تماس باشیم. خیلی سپاسگزارم جناب. واقعا شرکت کننده قبلی، همینطور شرکت کننده قبلی آقای دکتر اگر ایشون هم لطف بکنین ایمیلشون بفرستین که با هم در تماس باشیم. خیلی متشکرم، سپاسگزارم. خیلی لطف کردین.
تشکر، خیلی فکر نابیست. بله این خب مرسی آقای آریافر. این خب 2 تا قسمت داره تا اونجا که من الان دارم فکرشو میکنم. یکی این که پروژه که امکان پذیر باشه انجامش پیدا بکنن یا مشخص بکنن و افرادی رو که حاضرن اون پروژه رو انجام بدن. خب مستلزم اینه که از تهران پاشن برن بیرون و محدودیت‌های مثلا حکومتی هم روی اون پروژه نباشه، بتونن حالا به صورت گروهی یا نمیدونم به چه صورت. این با توجه به وضعیت اطلاعاتی ایران یه مقدار این کارا مشکله. اگه بتونن کسی، البته الان دوست منم به من یه تکست زد، یه گروه یاران هست که ما 2 هفته پیش یا 3 هفته پیش اومده بودن صحبت کردن و اون کارا یا به صورت پروژه‌ای نیست ولی به صورت انسان دوستانه یه سری کارهای فرهنگی دارن انجام میدن، به این صورت کارهای علمی به اون صورت نیست. حالا میشه با هم دیگه این تاچ گذاشتتون و اگه به قول شما $300 چقدر میشه؟ 15 میلیون. به اون صورت پولی نیستش. اگه بشه یه بچه مثلا از هرز گشتن نجات پیدا کنه که چرا نه، خیلی هم عالی میشه. و میترا جان بیش از هر چیزی پسر برادر من میگفتش که اون راهنمایی که مثلا جناب اطمینان و آقای صباحی و غیره به اون بچه ها میکنن و در واقع مثل ادوایزر راه رو بهشون نشون میدن، اون بیشتر مهمه. ولی خب این هم وسیله، این پول وسیله‌ایه که این بچه ها رو آدم اونجا نگه داره و به هر صورت ایران تا اونجایی که میتونیم کمک کنیم. بله، ولی شناسایی و انجام پذیری یه پروژه، یه کار خیلی مهمتره تا مثلا پول رسانی. که هم یه پروژه پیدا بشه که لازم باشه، درست باشه، عامل منفعه باشه و اینکه دوئبل باشه با توجه به محدودیتایی که دست. کاملا. مرسی از پیشنهادتون. حتما همدیگر رو این تاچ میذاریم و با این گروه یارانم من معرفیتون میکنم که یا دوستان معرفیتون میکنه و چرا نه، کار خوب همیشه خوبه. مرسی از بسیار پیشنهادتون. لطفاً. آقای اسی بفرمایید. با تشکر. آقای دکتر البته در جواب یه سری سوال ها اشاره کردید. در مجاورت این معادن مس فلزات دیگه یا عنصرهای دیگه امکان پیدا شدنش هست یا نه؟ و بعد با این مواد اضافیش که میاد عملاً چیکار میکنن؟ اینا به چه صورت دور میریزن؟ مثلا گفتید معدن 67% یا 57% ببخشید راندمان داره، درجه خلوصشه. با اون مواد اضافیش کجا انباشته میشه؟ ممنون. خواهش میکنم. عرض کنم که در ارتباط با بخش اولی سوالتون که فرمودین که در کنار این معادن فلزات دیگه، منظورتون فلزات دیگه پیدا میشه. معلومه، یعنی شما مثلا یه معدن مثل پورفیری که دارین، فرض کن سنگون یا سرچشمه، اینا به اصطلاح پروداکت اولیش کاپره. بله. تقریبا اکثر معادن مثل پورفیری دومین پروداکتشون مولیبدنه که یکاوبه، ولی طلا در خیلی از این به اصطلاح معادن مثل پورفیری به عنوان بای پروداکت، خب البته مقدارش کمه ولی قابل استحصال هست. و بعد نقره باز جز فلزاتی که داخل، یعنی به عنوان بای پروداکت تو اینا، همه اینا هم قابل استحصال هست به شرط اینکه دیگه خیلی زیاد از یه ترشولدی پایین تر نباشن. بعد میمونه راجع به اصطلاح چجوری از این مواد ما بهش میگیم باطله دیگه، یعنی چیزیه که شما اون قسمتی رو که اگه یادتون باشه توی
اسلایدایی که نشون دادم سنگا خورد شدن میرن توی سنگ شکن، بعد تغلیظ میشن، عرض کنم میرن تو فلوتیشن اینا. این تبدیل میشه به یک به اصطلاح پروداکت بین تقریبا 27% تا 30%، یعنی 30%ش مسه ولی کماکان چیز نیست. این بعدش میره توی پروسس دیگه که تبدیلش میکنن به مس کاتود که میشه 99.9%، یعنی دیگه میشه اون چیزی که بعداً قابل فروشه در سطح بین‌المللی. به اون چیزی که به عنوان مس میفروشن معمولاً مس کاتوده که پروسس های شیمیایی هست که توش اعمال میشه. ولی با اون باطله چه میکنن؟ اکثرا یه سد باطله درست میکنن، چون یه مقدار زیادی هم آب و اینجور چیزا داره با خودش، چون تو اون مراحل روتیشن و نمیدونم این کارا که میکنم یه مخلوطی از سنگ و به اصطلاح آب و خب طبیعتا هنوز داخل این مقدار زیادی مواد سولفوره و حتی ارسنیک ممکنه باشه، چیزای خیلی چیزای سمی و اینجور چیزا باشه. ایناست که به اصطلاح خانمان براندازی موقعی که میره توی اون سد باطله تولید اون گرفتاریایی میکنه برای محیط زیست. نمیدونم منظورتون این قسمت باطله بود دیگه. اینا معمولا تو اون سد باطله میمونه، بعدم که مثلا خشک میشه و چیز اینا. ولی اینجوری که باز من گفتم برای خودم آماده بکنم برای صحبت‌های امروز، گفتم که به روز بشم در ارتباط با سونگون ببینم اینا. لینکش من برای سرکار خانم زعیمی میفرستم، یه لینک کوتاه ویدیویی هست که در اون میگن که به اصطلاح چه کار میخوان بکنن که مثلا کود شیمیایی از این بسازن، چیزای به اصطلاح محصولات مفید ازش به دست بیارن، به جایی که بذارن به هدر بره و یا بذارن که آسیب برسونه به محل. اینا جزئیاتش من الان واقعا نه تخصص من نه تو ذهنم هست، ولی هست یه همچین چیزی پروژه هست و از فیس ولیو قبول میکنیم که واقعا دارن این کارو میکنن، شاید هم به خاطر اینکه یونسکو بالا سرشون. به طور خلاصه میفرمایید که از این ضایعات میشه با یه برنامه ریزی و 100% میشه. بودجه میخواد، یعنی ادعا میکنن که این بودجه رو گذاشتن کنار که این کارو بکنن که از هر چیزیش یه جوری استفاده بشه. خیلی ممنون، متشکرم. خواهش میکنم، خیلی لطف دارین. خانم زعیمی عزیز، عرض کنم که یک ویدیوی جالب 4 دقیقه‌ای ما بود، من یادم رفت چیز کنم، اجازه هست ما اینو جالب، مطمئن هستم که مورد اعتراض کسی قرار نمیگیریم. 4 دقیقه دقیقاً 4 دقیقه است، یعنی اولش 10 دقیقه بود، من از ترس شما اینو کردمش 4 دقیقه و همینجوری هم بدونم بعضی از من میترسن. اجازه دارین؟ خواهش میکنم بفرمایید. چیز جالبیه، دکتر شفا با اجازه، به خاطر همین سوالایی که شد یادم افتاد. منظری که جلو میبینیم سمت راستمون این طرف دره سونگون پورفیری هست که به رنگ زرد در نتیجه آلتریشن هست. سمت چپ دره دقیقا همون نقطه‌ای هست که من 40 سال پیش آمدم، تقریبا 1 کیلومتر به خورده پیاده آمدم که آقای رکابرای فضایی که رانندمون بودن خدا رحمتشون کنه منتظر من بایستادم. من پیاده آمدم و رفتم اونجا. اولین نقطه که دیدم اون اسکارن هایی هست که درست روبرون هست، به رنگ سیاه دیده میشه، زیر سبز، جاهایی که سبز میزنه و اون جاده‌ای که دقیقاً جاده‌ای که کنارش هست در اونجا میبینیم. و 40 سال از این داستان گذشت که از اونجا هم من سرازیر شدم به سمت ته دره که در نقاط مختلف آثار پورفیری مینرالایزیشن رو مشاهده کردم که در گزارشم مفصل راجعش نوشتم.
دکتر اطمینان 1356'da bu məntiqəyə təşrif gətiribdi və əvvəl gəlib ümumən روستای سنجونه hüdudən 1 kilometr piyadərovi ilə gəlib çıxıb əvvəl məhdudi İskarnımıza və məhdudi İskarnıdan piyada به سمت شمال غربə sarı gedib və Porfirini burada müşahidə edib və o zaman da aydışır. ثابت edib Şahbura به صورت پورفیریدی و او گزارشی zaman gedib iraya vermişdi və zamanlar da təqsim şular çağməntada porfiridi və başlamışı bu işlər üstündə əncam tapıb. Əlləri də ağrımasın, vaqən biz mədyunu zəhəmat ayı Döktür İtminanıq ki bu belə nəfərət hüdudən 3500-4000 nəfər burada müstəqimən bəli. Və müstəqimən burada işləyir və qeyri-müstəqim də hesablayanda hüdudən 10-12 min nəfər buradan təqribən öz dilimiz çörək aparır. Biz bunun zahmatlarından təşəkkür edirik, vaqən lütf edib və intizarımız var ki, hər il gələ bizim bu əməl kərdlərimizə bir nəzarət ola, bazid ola, rahnumalıq eləyə ki, nə etməliyik, nə qeyməliyik. Sağ olasın. واقعا دوست داشتم ترکیه ما بعدا بیشتری با درجات بیشتری احتیاج به سیستم کلینر توی سیستم های کلینر حالا با یه ادجکتیوهای شیمیایی و یه سری تغییرات توی ابعاد توسط ریگراین که اونم باز با فشار سیکلونامون تنظیم میشه ما عیارمون رو تقریبا اینجا تا عیار 45 هم ما داشتیم که تونستیم تولید کنیم ولی خب به خاطر محدودیت کوره‌های داخل ایران ما بهترین عیاری که میتونیم اینجا بدیم عیار 25 یعنی به صورت نرمال بازم خیلی بالاست نه 25 استاندارد جهانیه. آره استانداردش دقیقاً همین 20 درصد. ماکسیمم 20 درصد. چون آقای دکترم در جریان هستم ما الان تقریبا فکر کنم ما تو پله‌های میانی هستیم تو پله‌های میانی ما مثل پورفیری عیارمون تقریبا عیار متوسطمون 55 تا 60 بعد طبق اون اطلاعات ببندیمش چی؟ خیلی ممنون مرسی. من واقعا میخواستم بپرسم که پس این سنگا رو میبرن کجا میبرن؟ برای اینکه من تو عکسای داشتم برای فلایر نگاه میکردم خیلی صنعت رو دیدم، پروداکشن دیدم، کارخونه رو دیدم، ولی این فیلمایی که شما نشون میدادین هیچ کدوم هیچ سوله کارخونه کنارش نبودش. توی این ویدیو منظورتون؟ نه توی عکسای شما. آها عکسایی که فرستاده بودم خدمتتون. بله همطور که توی اسلایدا اشارت کردم ما اولش انفجاره، بعد با گریدر اینا رو سوار کامیون میکنن میفرستن روی نقاله میبره به کانسانتریشن پلنت و کانسانتریشن پلنت همینا که تو ویدیو دیدیم قسمت‌های مختلف سنگ خورد میکنه، آسیابای خیلی بزرگ که اینجوری میچرخید و بعد به فلوتیشن و خلاصه نتیجه بین حدود 27% کانسانتریته که بعد دیگه مرحله بعدی دیگه باید بره که تبدیل بشه به یه سری چیزایی که کاتود مس تهیه کنه که اون میشه تو کارخونه زو که الان قراردادش بستن و میخوان اون را بندازن. من شخصا یه خود نگرانم. بعد از نگرانیتون رو بگید. دکتر شفا بفرمایید. بله راجع به اون پروژه‌ای که فرمودن که $300 بدیم
من این تا اونجایی که اطلاع دارم توی رشته پزشکی، توی نوروساینس حداقل 2 نفر میشناسم که توی ایران 2-3 سال کار کردن تحت گرانتی که از دانشگاه‌های اینجا گرفتن. توی ایران کار میکردم و گرانت از دانشگاه میامد، بعد خودشون خواستن بیان اینجا ادامه کارشون رو اینجا انجام بدن که بقیه گرانت اینجا انجام بدن. این طریق کار علمی میشه. هم که شما مثلا فرض کنید شما حالت مربی یا منتور داشته باشین برای اونا، کار رو مثلا پروژه بدین، اون عمل میشه. بعد مثلا هر گرانتی شما میتونید دونیشن بگیرید که گرانتتون اینجا دست شما پول باشه که بخواید بدید. و مسئله اوپکش هم خیلی راحت فکر کنم حل بشه وقتی مسئله علمی باشه. خیلی ممنون. من اگه خواستیم اون 2 نفرم میتونم باهاشون تماس بگیرم ببینم چجوری اصلا از اول از توی ایران شروع کردم پول گرفتن از آمریکا. این خیلی جالبه که تو کار کردم، ولی هر دو نوروساینس بودم. بله. به هر حال سرکار خانم صمیمی، من خوشحال میشم که با این دوستان در ارتباط باشیم، شاید بتونیم تبادل نظری بکنیم. دکتر شفا شما میخواین در ارتباط باشین؟ نمیتونیم. بله، من 2 نفر رو میتونم ازشون بپرسم، بهتون اطلاع بدم، در ارتباط باشم. 2 نفر هستن که این کارو کردن، اینا دانشجو که بودن، از دانشجویی شروع کردن، بعد طبیب شدن، اونجا ادامه دادن تا بعداً اومدن اینجا برای کار دیگه. دکتر شفا من نمیدونم شماره دارم یا نه، اگه لطف کنید تو چت برام بذارید ممنون میشم. ممنون، مرسی. و دوستان من چند نفرم جدید دیدم، اگه دوست دارین تو فلایر لیست ما باشین لطف کنین ایمیلتون رو بذارین توی چت برای من. دکتر صبایی بفرمایید. دکتر شفا شما قبل از صحبت آقای آریافر دستتون بالا بود؟ نه نبود. نبود. باشه دکتر صفایی بفرمایید. من فقط می‌خواستم چند کلمه در مورد مسئله محیط زیست و کارهای صنعتی بگم، چون من تا قبل از پندمیک هر سال میرفتم ایران و در دانشگاه‌های مختلف و جاهای مختلف در ارتباط با مبحث محیط زیست و آنچه که صنعت الان به عنوان سستینبیلیتی مطرح میکنه، سیرکولار اکانومی و سستینبیلیتی، و تدریسی هم که میکنم فعلا در همین زمینه هاست. چون ایران زیرساخت صنعتی نداشته و نداره اصلا، و به خاطر مشکلات اقتصادی عجیبی که باش درگیره، هر پروژه‌ای که اجرا میکنه هدفش تولید محصول و فروششه. فرض کنید هم که دکتر گفتن محصول کاپر مثل کنسانترر رو میفروشن چون ارز میاره توی مملکت، ولی وقتی شما تو صنایع شیمیایی میرین به سمت محصولات با ارزش افزوده، مثل که اشاره کردن باید سنگ سولفور مس رو تبدیل بکنید به مس با روش الکترولیز و این حرفا، اون وقت مس خالص فروخته میشه با ارزش بیشتر، ولی همزمان با اون عوارض زیست محیطی و صنعت محیط زیست و سلامت محیط افراد، هم محیط زیست هم افراد، بسیار بسیار بالا میره، چون توجهی به اون نمیشه و وقتی بهش صرف نمیشه، اعتقادی بهش نیست و تمام صنایعی که ما داریم اگه شما برید بازدید بکنید، من رفتم بعد باشو دیدم، به قدری به محیط زیست آزار رساندن و میرسونن که مثل سالهای 50 و 60 آمریکاست تقریبا. یعنی اگه بخواید شما مقایسه کنید سالهای 1950 و 60 و 70 در آمریکا همینجوری بود، هرچه که مازاد بود یا پسماند پروسه های صنعتی بود یا توی رودخونه ریخته میشد یا توی دریاچه، و اگه کسی آشنایی داشته باشه سوپر فاند پراجکت که تو آمریکا هست تعدادش فوق العاده زیاده که همه بازمانده قرن 20. بنابراین یکی از مشکلات عمده صنعتی شدن کشور همین مسئله است
و عدم توجه بهش و عدم دانش و نیاز به سرمایه خارجی و ارزی که به مملکت وارد میشه. در نتیجه باید با فشاری که از طریق NGO ها و سازمان های مردمی در محیط زیست، فرض کنید هم آذربایجان و اتفاقا به اون همون ویدیویی که شما نشون دادین جنگل ها رو توی سمت چپ عکس من ویدیو میدیدم که جنگل هایی هست، ولی وقتی مسئله تولید و فروش مثل کنسانتره هست دیگه توجه اون چنانی به اون مسائل نمیشه یا کمتر میشه. تنها آگاهی میخواد و فشار مردمی به دولت و جهانی. وقتی از جهانی باشه مشکل بذارن اون وقت داخل بیشتر روش میکنه. پیراد ممنون، بسیار نکته جالب مهم است. بله امیدواریم که بهش توجه بشه. رفته همون 40 سال ممکنه بکشه. من میتونم سوالم سرکار خانم زعیمی، مینا جون اینجا مثل که میخواستن یه سوال بکنن، دستشون هم شما دستتون رو بالا کردین، من آوردم پایین. مینا جون روی چیز من هستن. بله بفرمایید مینا جون. من اول از همه میخوام از شما تشکر کنم که این موقعیت رو برای فریدون به وجود آوردین که یه دور دیگه خودش رو اکسپرس بکنه و از اتفاقاتی که میفته رنج میبره. به همین دلیل آنچه که در قدرتش هست، چه از نظر علمی چه از نظر مالی، من و فریدون در مملکتی که مردم به نون شبشون احتیاج دارن و واقعا در مضیقه هستن، ما در این زمینه خیلی کار کردیم. از کسی کمک نگرفتیم، به کمک خودمون به خانواده های بزرگی رسیدگی میکنیم و بدون اینکه با کسی دیگه شیر بکنیم. در پیشنهادی هم که دوستان فرهیخته‌مون کردن، فریدون دائم در تماس با این دانشجوها و حتی در دانشگاه ملی کمبرا فریدون چیز گذاشته بود، یه بورس گذاشته بود که هر کی در مورد ایران تحقیق بکنه به اون جایزه میداد و باز فاندش از جایی نمی آمد، فاندش از بودجه خانوادگی بود. ما با کمال میل، فریدون و من با کمال میل به این پیشنهاد که خودمونم در نظر داشتیم، فریدون مشغول این کار هست، بوده و هست و خواهد بود، ادامه میدیم. و فریدون که در رشته خودش خیلی بهش رجوع میشه در زمین شناسی، کسایی که فریدون رو میشناسن از نظر علمی زیر نظرش هستن. هر کمکی که قرار باشه بکنه که بیان به استرالیا، فریدون انجام داده و انجام میده. ولی اگر یه اتحادی بشه، گروه های مختلف از جاهای مختلف بشه، که دیگه فوق العاده میشه. یه بار دیگه تشکر از حضور همه و از اینکه سنگون به خونه هاتون اومد، رفت زیر پوستتون. با تمام معدن‌های دیگه فرق میکنه، برای اینکه کاشفش رو دیدید که چه با عشق، چه با شوق و با چه زحمت به کارش رو شروع کرد و کار رو ادامه داد و متاسفانه یا خوشبختانه بدون چشم داشته 1 دینار یا 1 سنت. تمام ریکگنیشنی که فریدون از اینجا گرفت تشکر دوستای آذربایجانیش بود، معدن مس بود، دانشمندا بودن، ولی از مملکتش، از وطنش به خاطر کار به این بزرگی که کرد 1 سنت دریافت نکرد. نه پیشنهاد پول کرد و آویسته تو مملکت و واقعا 1 سنت به فریدون نرسید از این همه اکتشاف بزرگی که کرد، ولی از نظر معنوی به همه جا رسید. با تشکر از البته چند نفر دیگه هم دست بلند کردن، اگر اجازه بدین صحبتاشون رو انجام بدن و واقعا متوجه اینطور که دکتر اطمینان انگار که یه نطفه رو اصلا به وجود آوردن و همینطور رشد کرد و بزرگ شد. الان خب 40 چند سالگیش، از سال 56 صبح 46 ساله که هستش و اینطور که
حقشون رو در نظر نگرفتن. ولی واقعا متوجهم، میگم متوجهم، بخوان حس نمی‌کنم، ولی میدونم که چجور قلبتون فشرده شده و ناراحته و امیدوارم که ما فردای بهتری رو برای ایران ببینیم با توجه به این همه دلسوزانی که داخل خارج از کشور، داخل کشور و این همه نیروهای واقعا مهیا در داخل کشور وجود داره. به امید خدا. آقای آریافر بفرمایید شما. مجدد سپاسگزارم میترا جان. هم خانم مینا خانم واقعا ممنون. خودتون بهتر میدونید، میگن behind every نمیدونم کاشفی مثل آقای اطمینان، زن نازنینی مثل شما پشت سر ایشون ایستاد. واقعا میگن پشت زن هر مرد موفق یه زن خوبه. حالا ایشون نشون پشت هر مرد موفقی خانم باید دست بچه‌هاشو بگیره به یک طرف دیگه. نه میارزید، اون سرمایه گذاری بود برای اون همه زحمت بدون. مسئله محیط زیست که آقای صباحی میگن واقعا مسئله است و من خودم رفتم به یکی این معادن مس در ایران و ایشون راست میگن. متاسفانه به محیط زیست نگاهی یعنی زیاد اهمیت داده نمیشه. اینه که نمیدونم چون شما تخصص دارید توی این رشته، واقعا شاید یکی از کسایی که آدم میتونه اسپانسر کنه کسی که راجع به محیط زیست و ضراراتی که این معادن داره به محیط میزنه خیلی خوبه که اسپانسر کنه. میگم این بچه برادر من میگفت عمو جان، اولا ترانسفر تکنولوژی و این تمام دانش شما به جوونا میشه. دوما این که واقعا همینطور مینا خانم فرمودن فقط با عشق میشه کارا رو درست کرد، با جنگ هیچ فایده ای نداره. و همون قدم‌های کوچیکی که مثلا شما شروع کردید و واقعا چه نتیجه‌ای داد، انشالله که این ادامه پیدا کنه. این واقعا اصلا واقعا میگم این که ما یه دوستی دارم که کلاس چیه که میترا جان هم توش تشریف دارن، کلاس اسطوره های ایران، که میگه ایران، اسطوره ایران عاشورا جزوشه. عاشورا یه چیز سیمبولیکه، یعنی همون کاری که شما کردید و ببخشید پدرتون هم در آوردن همون شعر حافظ که فرمودید، این یه واقعیت زندگیه و نمیشه ازش فرار کرد و که دیگه ندارم. خیلی سپاسگزار. اگر اجازه داشتم در ارتباط به فرمایش آقای صفایی من عرض کنم. یکی در ارتباط با اسپانسر شدن، در ارتباط با محیط زیست اتفاقا این کارو من شروع کردم. خانمی که به هر دلیلی شاید بهتر باشه اسمشون نیارم، خانم جوانی هستن، تز فوق لیسانس محشری راجع به محیط زیست سنگون با ارسباران تهیه کردن نوشتن، برای منم نسخه‌شو فرستادن. و تا مرحله این که قرار بود که بیان استرالیا، که متاسفانه 2 حادثه، یکی اول پدرشون فوت کرد، دوم کرونا بود و مسائل ویزا و غیر ذالک. هنوزم در جریانه، به هر حال چون با من در تماس هست اینا. یکی 2 تا استاد، یکی ایرانی بسیار با مرتبه بالا که تخصصشون همین رشته هست در بریزبن و یکی هم غیر ایرانی با اینشون هم مسابقه کرد. یعنی تا این مراحل هم پیش رفت که برای دکتراشون بیاد اینا. ولی میگم به این 2 دلیل به تعویق افتاد، ولی تو جریان هستیم. یکی اینه، یکی هم در ارتباط با همین مسائل چیز واقعا سنسیلی میگم. علتی که من اینقدر با سماجت و سرسختانه دنبال ریکاگنیشن رو گرفتم، اصل فیلسوفیش این بود که من از روز اول گفتم این کار بر حسب تصادف نبوده. از روز اول که من وارد اون لابراتوار شدم در مرکز ملی تحقیقات علمی فرانسه و با راهنمایی استادم و ارتباطی که با آقای ادوین رادر در آمریکا داشتیم، هدف این بود که واقعا یه کاری بکنیم که ببینیم از طریق ریسرچ، ساینتیفیک ریسرچ ما میتونیم چه کانتریبیوشنی داشته باشیم برای اکتشاف این جمعات. چون در اون سالایی که من اونجا بودم، سالهای 70، اصلا باور نکردنی بود مقدار فعالیت روی
شرکت های معدنی در سراسر دنیا حریصانه دنبال مس میگشتن. به هر دلیلی باشه میدونید که اوقات صنایع طوری رشد میکنن که یهو بی‌نهایت احتیاج به یه چیز هست. الان هم 2 مرتبه داریم تو همین فاز میریم به خاطر تکنولوژی به اصطلاح مسائلی که داره پیش میاد، مدرن و محیط زیست و به اصطلاح چی بهش میگن سولار انرژی و غیره زاده و پیش بینی که کردن اینا یه احتیاج عجیب و غریبی به مثل ما پیدا خواهیم کرد چند سال آینده و به همین دلیل مجبورن اکتشافات زیادی بکنن، به احتمال زیاد اکتشافات زیادی توسط ژئوفیزیک خواهد شد، چون بسیاری از این معادن در زیر زمین هستن، چون اونایی که در سطح زمین بودن خیلی به اصطلاح دست بهشون پیدا کردن. اینا نمیخوام بگم نیست، ولی اگه بخوام چیزای عجیب و غریب بزرگ مثل چاکاماتویل پیدا کنن مجبورن به عمق زمین پی ببرن از طریق ژئوفیزیک هوایی. منظورم اینه که اون چیزی که محرک اصلی، من از روز اولم هر مکاتبه داشتم، شاید به اندازه یه صندوق بزرگ من مکاتبات دارم، ساعت‌ها با تلفنی که اون موقع ساعتی دقیقه $2 بود من با ایران صحبت می‌کردم. از به هر کسی که بگین، از وزیر، معاون وزیر، رئیس سازمان، رئیس شرکت مس، به همه اینا من نامنگاری داشتم و میگفتم که این کار، چون اینا به اسم خودشون معرفی میکردن، سالها طول کشید که چیز شد. اگر مثلا فرض کنیم من رفتم در سال 1385 به خاطر اینکه مشاور یه شرکت معدنی بودم، داشتم اکتشاف اطراف سنگون کردم، سر از معدن سنگون در آوردم و رئیس اکتشافات اونجا به من گفت شما، یعنی تو گزارشش نوشت شما کریستوف کلمب معدن سنگون هستین یا انقلابی در اینا، تو گزارش جای داخلی بود، ولی در سطح بالا که میرفت، در سطح مدیریت و مدیر عامل اینا اصلا به این چیزا توجه نمی‌کردن، یعنی جواب نامه منم نمیدادن. که من میگفتم نه آقا جون، من فقط از نظریم از روز اولم نوشتم من هیچ نوع تقاضای چیز مالی ندارم، ریکورد مالی ندارم، ریوارد مالی ندارم، اما به عنوان محقق دست از این ور نمیدارم، چون این فقط یک لیگاسی بوده که نشون بدیم ما از طریق اپلیکیشن ساینتیفیک فاندامنتال ریسرچ ما میتونیم دستیابی پیدا بکنیم. این یه شاخش، نمیگم که تو هر شاخه ای اگر کسی به این چیزا توجه بخواین ریکگنایز کنه، یعنی قبول نکردین. این استرالیا معادن بزرگی هست که مقدار زیادی از خود شب یه جایی برق زده، نه زمین شناس بوده نه معدن شناس بوده، بعد مثلا رفته نمونه رو برداشته، بعد دادن آزمایشگاه دیدن یا چه معدن بزرگی، نمیدونم چیزی، اینجوری نبوده، از روی یه چیزی بوده، تفکر چیزی بوده که این به اصطلاح به اونجا رسیده. به همین دلیل من سرسختی زیادی نشون دادم، هنوزم تمام نشده، هنوزم که چیز کنه. شما اگر برین تمام این چیز کارا کردم، تو مجله عصر مس مصاحبه من چاپ کردم، در مجله علوم زمین و معدن سازمان زمین چاپ کردن، مستند تهیه کردن که روی چیز هست. شما تشریف ببرین روی ویکی‌پدیای معدن مس، اسمی از من نیست. یعنی علتش چیه؟ علتش هم سیاستیه که داخلشون بود. شرکت ملی صنایع مثل ایران همیشه مدعی بود که ما اینو پیدا کردیم. بعد که خیلی به اصطلاح من اینو پیگیری کردم، چیز کردم و سازمان زمین شناسی این شد، سازمان زمین شناسی هم رعایت شرکت مس میکرد که با اینا به جنگ نیفته. در نهایت بعد از اینکه من نامه‌نگاری کردم و یه صفحه فیسبوک درست کردم، یه وبسایت مخصوص سنگون درست کردم و خود مدیرای شرکت مس با من تماس گرفتن، اینا گفتم آقا برین، مدارک من همه گذاشتم، تمام این چیزا که امشب نشون دادم رو صفحه اصلش هست، یعنی هر نوع مکاتبه که شده روی فیسبوک من هست. بنابراین اونا در اون حالت مجبور شدن که شرکت مس بعد از 40 سال قبول کرد که به طور رسمی، اگر اون چیزی که تو گزارش‌ها می‌نویسن، مثلا رئیس اکتشاف وجداناً فکر می‌کرد که باید اسم اطمینان تو گزارشش بیاد،
یا مثلا یه رئیس سازمان زمین‌شناسی. من اینا رو وبسایت هم گذاشتم، روی فیسبوک هم گذاشتم، مدارک رو گذاشتم. حالا شما میخواین منو شناسایی کنین یا نکنین. خیلی سپاسگزارم. چند نفر دیگه هم دستشون برده، دکتر مدرسی هم بودن دیگه، دیر وقت بود احتمالاً رفتن. نه من هستم. دکتر مدرسی دستشون رو آوردم پایین، من روی چیز بودم. دکتر مدرسی کجا بودین شما؟ ما از مقام معلم نه خواهش کنم، ما از مقام معلم تقدیر کردیم، شما نبودین اول برنامه. چرا بودم بودین؟ مرسی. شما تقدیر کردیم. مرسی. خب اولا من خیلی میخواستم تشکر کنم از این پرزنتیشن بسیار عالی و اینفورماتیو که جناب اطمینان دادن و خیلی هم من حسرت خوردم برای اینکه ایشون حداقل این فرصت رو داشتن که از تخصصشون استفاده بکنن در اون راهی که استفاده کردن و به یک جایی رسید. ما با آرزوهای بزرگ برگشتیم ایران حدود 1 سال قبل از انقلاب که پروژه‌ای شاید نه به این عظمت ولی به هر حال با آرزوهای خیلی بزرگی و خب نشد دیگه، بعد جریان دانشگاه پیش آمد و غیره بود، ولی به هر حال خیلی خیلی ارزنده بود کارشون و اینکه ازشون تقدیر شد و شناسایی شدن ما همه واقعا احساس خیلی افتخار و غرور میکنیم. من فقط یه نکته دیگه میخواستم بگم که شاید بعضی دوستان ندونن و اینه که آقای دکتر اطمینان و مینا خانوم سالهاست در استرالیا کارهای فرهنگی بسیار جالب و خوبی میکنن و جلسات شعر و سخنرانی که میذارن یه شبیه برنامه‌ای که حالا چند سال اخیر مثلا فرض کنید مثل تلنگر یا سالهاست که ما تو کانون تو آتلانتا انجام میدیم و واقعا برنامه‌هاشون بسیار پربار و بسیار بسیار آموزنده و این که نباید از اون فعالیت‌های فرهنگی اونها در واقع اسم برده نشه و در کنار همه این فعالیت‌های علمی که کردن اون هم به نظر من بسیار بسیار ارزشمنده و ما همش ازش یاد میگیریم. متاسفانه چند ماهی هستش که ایشون مثل که باز بیشتر گرفتار چیزای علمی شدن و اونا رو فعلا معوق گذاشتن. ما به هر حال منتظریم که دوباره شروع بشه. من می‌خواستم تشکر و تقدیر بکنم از اون فعالیت‌های فرهنگی بسیار خوبی هم که هم مینا خانم و هم دکتر اطمینان کرد. مرسی. دکتر مدرسی چون اسم منو آوردین میخوام ازتون تشکر بکنم و ما هم خیلی لذت بردیم وقتی برنامه‌های شب شعر داشتیم، شما شرکت کردین و سایر دوستان عزیز. فریدون تو چند ماه گذشته خیلی مشغول کارهای دیگه بود و خب منم و بچه هم به وجود نازنینش احتیاج داشتیم، یه ذره بریک به خودش داد. انشالله که در فرصتهای آینده برمیگرده به برنامه‌های زومی که داشت قبلا، یه ذره با سرعت کمتر، چون دیگه بالاخره فریدون 3 نوه داره و 2 بچه داره و یه زنی هم داره که 50 سال باهاش زندگی کرده، یه باید یه ذره وقتشو برای خانواده بذاره. به هر صورت از لطفتون که صحبت کردید راجع به کارهای فرهنگی فریدون تشکر میکنم. بی‌نهایت ممنون جناب مدرسی. ما هم همیشه افتخار میکنیم به حضور شما از برنامه‌های جالبی که اجرا میکنیم. متاسفانه میگم به خاطر وقت و اینجور چیزا مریم جون، خانم مریم داودیان که برای منم میفرستن برنامه‌های شما رو، نتونستم شرکت بکنم. همینجور که مینا جون گفتن یه خودی که دست و بالم باز بشه، راستش یک کتابی رو که من قبل از انقلاب درس میدادم در پلی‌تکنیک دوباره از من خواستن که اینو اپدیت بکنم. خیلی خلاصه سر منو شلوغ کرده. به هر حال چشم اطاعت میشه. دکتر اطمینان شما چه شانس و خوشبختی بزرگ دارین که مینا جان انقدر شما رو اپریشیت میکنن و هماهنگن و خواهش میکنم. از 50 سال و قبل از برنامه دیدید که چقدر 50 سال زندگی ویژه‌ای براشون داشتین.
دکتر سوایی بفرمایید. خواهش میکنم دکتر سوایی بفرمایید. عرض کنم مینا خانم، من معمولا در این جلسات خیلی کوتاه یک بار بیشتر سوال نمی کنم، ولی احساسات و صحبتی که شما نشون دادین منو یاد همسر گلی که خودم داشتم انداخت. درست شرایط مشابه دکتر واقعا. یعنی منی که عاشق کار بودم و عاشق پژوهش بودم بعد از انقلاب و انقلاب فرهنگی و جنگ ایران و عراق و غیره و غیره، و اون چی که ایشون میکرد برای اینکه من با 2 تا دانشجو میتونستیم به کوه میزدیم، میرفتیم دنبال گیاه جمع کردن و این چیزا، این است که همیشه تا اگر همسر خوبی نباشه واقعا اطمینان خاطر یک پژوهشگر، من دقیقاً تا حد بسیار زیادی دقیقاً دکتر رو میفهمم، درک میکنم و کاری هم که کردن واقعا دیگه احتیاجی به بیان نداره. و تاریخ ما پر از کسانی هست که ناشناخته موندن. همین موقع که من داشتم به یاد این شعر فریدون مشیری افتادم، گفتم براتون بخونم، فکر کنم خیلی مناسبه. میگه من اینجا ریشه در خاکم، من اینجا عاشق این خاک اگر آلوده یا پاکم، من اینجا تا نفس باقی است میمانم، من از اینجا چه میخواهم نمیدانم. امید روشنایی گرچه در این تیرگی ها نیست، من اینجا باز در این دشت خشک تشنه میرانم، من اینجا روزی آخر از دل این خاک با دست تهی گل برمی‌افشانم. کاری که شما کردید. من اینجا روزی آخر از دل این خاک با دست تهی گل برمی‌افشانم، من اینجا روزی آخر از ستیغ کوه چون خورشید سرود فتح میخوانم و میدانم تو روزی باز خواهی گشت. این از کاری که شما کردین دیگه فریدون زنده یاد مشیری به زیباترین بیان گفته. بسیار دوست داشتنی. مرسی مرسی مرسی، واقعا ما رو بردین به یه دنیای خیلی زیبا. مرسی دکتر سواحی، روحشون شاد. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پا فتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن که بهر عشق والای تو همه جهان نیرزد. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پا فتدان دلی
که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، که بهر عشق بالای تو همه جهان نیرزد. ای ایران ایران دور از دامان پاکت دست دگران بدگوهران. ای عشق سوزان ای شیرین ترین رویای من، تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران گلزار سبزت دور از تاراج خزان. جور زمان ای مهر رخشان ای روشن، ای مهر رخشان ای روشنگر دنیای من به جهان، تو بمان. سبزی صد چمن سرخی خون من، سپیدی طلوع سحر به پرچمت نشسته. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، بمان که تا ابد هستیم به هستی تو بسته. ای ایران ایران دور از دامان پاکت دست دگران بدگوهران. ای عشق سوزان ای شیرین ترین رویای من، تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران گلزار سبزت دور از تاراج خزان. جور زمان ای مهر رخشان ای روشنگر دنیای من به جهان، تو بمان. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پا فتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، که بهر عشق بالای تو همه جهان نیرزد.
پرسیدن نام گلی ناشناس، چه سفرها کرده ایم، چه سفرها کرده ایم ما برای بوسیدن خاک سر قله ها، چه خطرها کرده ایم، چه خطرها کرده ایم. که ایران خانه خوبان شود، رنج دوران برده ایم، رنج دوران برده ایم ما برای آنکه ایران گوهری تابان شود. خون دلها خوردگیم، خون دلها خوردگیم لا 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 چه سفرها کرده ایم، چه سفرها کرده ایم ما برای نوشیدن شورابه های کبیر، چه خطرها کرده ایم، چه خطرها کرده ایم. رنج دوران برده ایم، رنج دوران برده ایم ما برای جاودانه ماندن این عشق پاک. خون دلها خورده ایم، خون دلها خورده ایم لا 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 لا